In this video, we want to talk about recording your discoveries. در این ویدیو ما میخوایم صحبت کنیم در مورد ثبت کشفیات خودتون when you're doing your more detailed study. وقتی که مطالعات خودتون رو به صورت دقیق‌تر و جزئی‌تر انجام میدید. That is when you're working with the different paragraphs. اون زمانی که شما کار میکنید با یک نوع مختلف دیگه‌ای از پاراگراف. Now, what we've developed in the online SBS is what we call vertical charts for this. چیزی که ما تونستیم در مطالعات آنلاین SBS انجام بدیم اون چیزی نیست غیر از این که ما بهش میگیم نمودار عمودی. Now, of course, when it comes to recording the things you learn, you could do it many ways. البته ما اینو میدونیم که شما وقتی میخواید مطالعات خودتون رو ثبت کنید بر اساس دانسته‌های خودتون میتونید اون رو به طرق مختلفی انجام بدید. Notebooks, notepads, journals. دفتر یادداشت روزانه شما، یادداشت‌های خودتون اون رو میتونید در اون روزنامه شخصی خودتون ثبت بکنید. Or even audio recording, and I'm sure there's many more. شما حتی میتونید که اون رو ثبت بکنید به صورت فایل صوتی. What we use is what we call a vertical chart. چیزی که ما استفاده میکنیم در اینجا ما بهش میگیم نمودار عمودی. Which is like a worksheet. مثل به اصطلاح یک صفحه کاغذ میمونه. But this worksheet is designed around the inductive approach. این به اصطلاح کار که بر روی کاغذ صورت میگیره طراحی شده برای اون کاری که شما میکنید در اون مطالعات اقتباسی کتاب مقدس خودتون. Now, you'll remember how you did paragraph titles for Titus? شما به یاد بیارید که چطوری شما عنوان‌های پاراگراف‌ها رو انجام دادید در کتاب تیتوس. And you use these to find your structure. و شما این رو استفاده کردین برای اینکه بتونید ساختارهای خودتون رو به دست بیارید. And we talked in the last video about how you record this on a horizontal chart. ما در ویدیو قبلی به شما صحبت کردیم در مورد اینکه چطوری شما میتونید کشفیات خودتون رو در نمودار افقی ثبت بکنید. And you'll remember how for Titus you divided the book into two segments. مطمئنا به یاد میارید که ما در کتاب تیتوس اون رو تقسیم کردیم به 2 تا قطعه. Now each of these then will have their own vertical chart or worksheet. هر کدوم از اونها برای خودشون میتونن که یک نمودار عمودی و یک به اصطلاح کار بر روی کاغذ انجام بدید. So we have a worksheet example there. ما یک نمونه کاری بر روی صفحه در اینجا داریم. You'll notice on the top there is the segment number. اگه توجه بکنید بر روی صفحه متوجه میشین که ما در بالای اون صفحه شماره قطعه ها رو داریم. The segment title and the segment reference. ما عنوان شماره قطعه ها رو داریم، عنوانش رو داریم و مرجع اون قطعه رو داریم. And each of those boxes represents a paragraph. هر کدوم از این کادرها نماینده یا نشان دهنده یک پاراگراف هستش. And the space allowed is proportional to the size of the paragraph. اون فضایی که هر کادر داره متناسب با اون اندازه اون پاراگراف.
We then put the paragraph title at the top of each of those boxes. ما بعد در بالای هر کدوم از اون کادرها عنوان پاراگراف رو قرار میدیم. And then what we have is a worksheet that represents each of the segments that we have discovered. چیزی که ما داریم این که به اصطلاح یک ورقه طراحی شده است که نشان دهنده هر قطعه‌ای که ما بر روی اون کار کردیم. So you will remember with Titus there were 2 segments. شما مطمئنا به یاد میارید خیلی خوب که در کتاب تیتوس ما 2 تا قطعه داشتیم. So this will give us 2 vertical charts. و بنابراین به ما میتونیم نتیجه بگیریم که ما 2 تا نمودار عمودی خواهیم داشت در اینجا. Here we have the second chart. اینجا ما دومین نمودار رو داریم. You'll notice the paragraph titles and the segment number, the book title. ما مطمئنا میتونیم اینجا خوب ببینیم که ما عنوان پاراگراف ها رو داریم و شماره قطعه و اسم هر قطعه رو در اینجا. Ways to produce these. روش های تهیه برای این نمودارها They can be made by hand and there's instructions for this. میتونید شما اون کار رو به صورت طراحی با دستان خودتون به صورت عملی انجام بدید که اونجا با قبل در موردش صحبت کردیم قبلا. If you're doing this study using a mobile device, then of course you would need to do things by hand. اگر شما برای مطالعات خودتون دارید از تلفن همراهتون استفاده میکنید، شما که مسلما لازمه که این کار رو با دستای خودتون انجام بدید. If you're using a word processor, you would use a tables function. میتونید اگر شما از پردازشگر ورد استفاده میکنید، میتونید که از یک ساختار پایه‌ای استفاده بکنید. And as I mentioned in the last video, there is a computer program to do this. همونطور که در ویدیوی قبلی من اشاره کردم، یک برنامه کامپیوتری برای انجام دادن این وجود داره. SBS Charting Online. اسم اون برنامه هست SBS نمودار SBS آنلاین. And we hope to make this available because this does all of this work for you. ما امیدواریم که در آینده بتونیم اینو برای شما به صورت فارسی براتون تهیه بکنید، چون تمام این کارهایی که شما با دستان خودتون میخواین انجام بدید این برنامه برای شما انجام میده. Why do we use vertical charts? چرا ما از نمودارهای عمودی استفاده میکنیم؟ There's many reasons. دلایل خیلی زیادی میتونه وجود داشته باشه. The first is the actual process of working with them supports the inductive approach. یکی از دلایل خیلی مهم و اساسی اون میتونه این باشه که وقتی ما از این نمودارهای عمودی استفاده میکنیم، ما به اصطلاح از فرایند روش استقرایی ما حمایت میتونه بکنه. And each step, as you will see, is designed to pull you into the steps of study. هر قدم طوری طراحی شده که شما رو به طور استقرایی و عالی‌تری با متن مرتبط می‌سازه. And especially you have a very convenient but a very visual way of recording your discoveries. و این یک روش مناسبیه از لحاظ تصویری برای ثبت کشفیات خودتون. And in a chart form, you can record how paragraphs relate to each other. شما در اون فرم نموداری میتونین ثبت بکنین که چطور پاراگراف ها میتونن به هم مرتبط باشن.
Now, it's, as I said, a very visual way. همونطور که گفتم به شما و به صورتی که واضح دیده میشه And the various laws of composition can be illustrated easily. و خیلی عناصر ترکیب بندی میتونن به وضوح دیده بشن و ثبت بشن در اینجا. And the actual act of doing the charts really helps the discipline of observing, interpreting, and applying. این عمل ترسیم نمودار میتونه کمک بکنه و یه نظمی بده به ذهن ما در مورد پاراگراف یادگیری و یادگیری و نحوه مشاهده، تفسیر و کاربردی. Now, some people have found them really helpful for teaching, as teaching notes. بعضیا به اصطلاح به این نتیجه رسیدن که این خیلی میتونه کمک بکنه این یادداشت‌هایی که به اصطلاح از این آموزشی از این یاد گرفتن برای این نمودارها. And the visual element can be an aid to memory. این عنصر بصری نمودارها میتونه یادآوری بکنه قطعه ها رو برای ما. Just a few more thoughts. It helps you to be systematic in your studies. یه مقدار اینها باعث میشه که شما در مطالعات خودتون از یک نظم‌بندی بیشتری برخوردار باشید. And of course, you have very clear evidence of the work you've done. من مطمئنم که شما یک نشانه واقعی از کار خودتون در دست خواهید داشت. And those who do their work for credit, it gives the evaluator a standard to be able to evaluate your work. و اینها همه باعث میشه که به شما بتونه یک ارزیابی بده و در اون کاری که دارید انجام میدید. So throughout the world, those who do the School of Biblical Studies do their charts slightly differently. برای اون کسایی که دانشگاه دارن روی این کار میکنن در سراسر دنیا نمودار عمودی خود را به صورت متفاوتی انجام میدن. But the basic idea is the same. ولی اون به اصطلاح اون ایده اولیه برای همه اونها یکی. Now we will teach you one particular way to do it. ما همه به شما یک روش مطالعه‌ای رو یاد میدیم که بخواید انجام بدید. But as you become familiar with this particular method, you can then adapt it to make it your own. شما وقتی که این سبک رو یاد بگیرید اون وقت میتونید اینا به کار ببرید به اون طریق روشی که برای شما بیشتر میتونه کاربرد داشته باشه. So let's talk a little bit more about how this is done. بیایم اونجا با هم بررسی کنیم ببینیم که چطوری بیشتر ببینیم چطوری میشه که این نمودارهای عمودی رو ما به اصطلاح طراحی بکنیم. As we've said, each chart will represent a segment. همونطور که من در قبل گفتم در هر نمودار که ما داریم اون نشون میده قطعه های ما رو. The top of the page will include the segment number, title and reference. در بالای صفحه ما شماره قطعه، عنوان قطعه و مرجع قطعه رو خواهیم داشت. The box is proportional to the size of the paragraph. کارت‌ها متناسب با اندازه پاراگراف ها خواهند بود. And you have the paragraph titles. شما در داخل کارت عنوان پاراگراف ها رو خواهید داشت. And we use the inside of the box to put further observations from the text. ما در داخل کارت استفاده می‌کنیم
از اون فضایی که داریم که مشاهدات بیشتر خودمون رو در اونجا قرار بدیم. So you can see the importance we place on observing well. در اینجا میتونید دقت بکنید که چقدر برای ما مهمه مشاهدات شما و اون کاری رو که انجام میدید. And then the outside of the boxes are used for your notes, your further observations, interpretations, and applications. و بیرون اون کادر رو ما گذاشتیم برای اینکه شما استفاده بکنیم برای مشاهدات بیشتر خودتون، برای به اصطلاح مشاهده، برای تفسیر و برای کاربرد. Now, to help your staff who are working with you, we like you to indicate your observations, interpretations, and applications. برای کمک به خودتون و مسئولیتون میخوایم هر کدوم از این موارد رو مشخص بکنیم در اینجا: تفسیر، مشاهده، تفسیر و کاربرد. So your staff can help you with this. و بنابراین اون کمک میکنه که مسئولینتون بتونن به شما کمک بکنن. With this worksheet, every step has a purpose and it helps you with your study. با این به اصطلاح کاری که روی صفحه شما انجام میدید، طراحی میکنید، کمک میکنه هر قدم در فرآیند مطالعه استقرایی شما و در عین حال جایی رو فراهم میکنه که مطالبی که میخواین از مطالعات خود در اون نگه دارید و ثبت کنید. So inside the box, as I said, you put further observations. همونطور که قبلا اشاره کردم در داخل کادر شما مشاهدات بیشتر خودتون رو ثبت میکنید. These are words from the text but abbreviated. این کلمات از داخل خود متن اصلی میان ولی شما میتونید که اونها رو به اصطلاح به صورت خلاصه تر اونجا بگذارید. So by this time you know the text of scripture very well. تا حالا من مطمئنم با بر اساس مطالعاتی که انجام دادید شما باید خیلی خوب در مورد متن اون کتاب بدونید. Some people like to use color to make different things stand out. بعضی از افراد دوست دارن که از رنگ‌های مختلفی استفاده کنند برای کار خودشون در داخل این نمودار. Maybe repeated themes or important words. به طور مثال میتونن از رنگ‌های دیگه استفاده بکنن برای چیزایی که خیلی مهم هستن یا چیزهایی که تکرار شدن. And we like to have a segment summary on each chart. ما چیزی که دوست داریم در اینجا ببینیم اینه که شما یک قطعه‌ای از خلاصه اون کاری رو که انجام دادی رو در داخل اینجا داشته باشید. So in this you in a few words summarize what is going on in this segment. در این قطعه شما در چند تا کلمه می‌نویسید که دقیقاً در این قطعه ها چه اتفاقی داره صورت می‌گیره. This is in your own words and it's an interpretation. It's your interpretation of this segment. البته که این با زبان خودتون و اون چیزی که شما تفسیر کردید در اینجا می‌نویسید و در داخل این کادر قرار میدید. And then on the outside you write the things you observe, interpret and apply. و در بیرون اون کادر شما اون چیزی رو می‌نویسید که مشاهده کردین، تفسیر کردین و براتون کاربردی داشته. Now, I mentioned we like to know whether you are observing, interpreting or applying. من همونطور که اشاره کردم در قبل ما دوست داریم که ببینیم که شما مشاهده چه چیزی رو مشاهده کردین، چه چیزی برای تفسیر کردین و کاربردش چی بوده. And so you see that this has a color code. بنابراین اینجا می‌بینید که هر کدوم از اینها در رنگ‌های متفاوتی گذاشته شده. Blue is observation, green is interpretation.
رنگ آبی رنگی که برای مشاهدات اینجا استفاده شده و رنگ سبز برای تفسیر شما. And purple is application. و رنگ بنفش برای کاربردی. And you'll see at the bottom there's a key. و در پایین اون میتونید ببینید که اینجا یک کلیدی هست. There's a bit more you'll notice, more observation and interpretation. و همونطور که در این صفحه میبینید حالا میتونید متوجه بشین که بیشتر مشاهده و تفسیر و کاربردی در اینجا وجود داره. And so you can see this is a way to record the things you're learning about this segment. از اینجا میتونید به خوبی دقت بکنید. این روشیه که شما میتونید تمام کشفیات خودتون رو ثبت بکنید. So here are some examples of vertical charts. در اینجا ما یک نمونه از نمودارهای عمودی داریم. You'll notice that someone there has decided to use arrows to help indicate what they're talking about. همونطور که میبینید در این نمودارهای شخصی تصمیم گرفته که از یه سری به اصطلاح خطوط فلشی استفاده بکنه برای مشخص کردن کاری که انجام داده در اینجا. Also, someone's included a map or also lists that have gone on to a second page. و یکی دیگه از تصمیم گرفته که از یک نقشه استفاده کنه و از یک سری لیستی استفاده کرده برای کار خودش. But you'll notice that this has become an excellent way for someone to record the things they've learned. و مطمئنا اینجا میتونید متوجه بشین این یکی از روش‌های خیلی برجسته و فوق‌العاده‌ایه برای کسی که میخواد کار خودش رو در این نمودار انجام بده به جهت پیشرفت و یادگیری. There's a closer picture so you can see more clearly. اینجا تصویر ما بزرگتر میکنیم تا شما بتونید بیشتر با دقت اون رو بخونید و ایده بهتری بگیرید از این کاری که انجام شده. You can stop the video and just take a bit of time to read this example through. شما میتونید در اینجا ویدیو رو متوقف بکنید و فقط روی این نمونه‌ای که ما برای شما مهیا کردیم مطالعه بکنید و بخونید و ببینید که چه چیزی رو میتونید از این دریافت بکنید. And there's another clearer example. و در اینجا ما یک نمونه دیگه از کار این نمودار عمودی داریم. Here's an example done by hand. اینها نمونه کاری هستن که با افراد با دستان خودشون انجام دادن روی یک کاغذ. I'm sorry I don't have a Farsi example, but you'll get the idea. من خیلی متاسفم که من نمیتونم یک نمونه این کار رو در زبان فارسی داشته باشم، ولی امیدوارم که با دیدن اینها بتونید اون ایده که لازمه رو بگیرید که چطور میتونید شما این کار رو انجام بدید. And this is an example from a computer program. و این یک نمونه دیگه کاری از کاری که با کامپیوتر انجام دادن. Again, I'm sorry it's not in Farsi, but I trust you will get the idea. من معذرت میخوام مجددا برای اینکه این رو ما در فارسی نداریم، ولی من باور دارم که شما میتونید با نگاه به اینها اون ایده‌ای که لازمه رو بگیرید برای کار خودتون.